سلام. موقعی که ما جان پرآشوبی داریم، مضطرب هستیم، ناآرام هستیم، یک خلوت و یک سکون میتونه ما رو به آرامش برسونه. مثل یک لیوان شربت یا آب میوه که وقتی این رو میگذارن به کنجی از طاق در اتاق، بعد از مدتی اون ذرات ته‌نشین میشه و بخش صافش بالا میمونه، درد پایین میشینه و تفکیک میشه از اون بخش صاف. مولانا معتقده که ما باید فرصت‌هایی رو برای آرامش جانمون بگزینیم و ماه مبارک رمضان یکی از این فرصت‌های استثنایی و درخشان هست. شربت جانمون درد و صافش از هم جدا میشه، شراب جانمون درد و صافش توی این ماه از هم جدا میشه. مولانا همچنین تأکید داره بر این که قلب ما مثل یک گنجشکه، تا زمانی که او رو تو وضعیت گنجشکی نگه داریم نمیتونه به قله قاف برسه. برای اینکه به قله برسه باید این گنجشک رو بپروریم و قدرتمند کنیم و او رو تبدیل به عنقا بکنیم، اون پرنده افسانه‌ای، تا به قله قاف حقیقت برسه. همه این معانی رو مولانا در یک بیت میگه، بیتی که از شعری گرفته شده در مورد ماه صیام و ماه روزه‌داری. او میگوید از درد به صاف آییم، یعنی از وضعیتی که جانمون دردیگون هست با روزه‌داری به وضعیت صاف میرسیم اگر روزه‌دار واقعی باشیم. از درد به صاف آییم و صاف به قاف آییم، که از قاف صیام جان عصفور شود عنقا. اگر به قله قاف حقیقت برسیم این گنجشک کوچک جانمون تبدیل به عنقا میشه. گنجشک جانتون در ماه مبارک عنقا.